سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این پتوی رو آماده کردم یا به عنوان شال زانو هم میتونید استفاده بکنید ازش. ببینید دوستان، بافت این پتو ساده بافی هستش و در واقع وقتی که بافته میشه در انتها انقدر پهناش زیاد میشه. ابتدای کار فقط 58 تا دونه هستش که سر میندازید و رنگ بندی ها رو من براتون توضیح میدم و با شکافتن دونه هستش که این پهناش بزرگ میشه. ببینید این قسمت ها رو نگاه بکنید. اینا در واقع یک دونه هست. وقتی که کارتون تموم میشه اون یک دونه شکافته میشه و با استفاده از قلاب این زنجیره ها زده میشه. بعد این قسمت هم که رنگش به این صورت هستش، این هم فقط یک زنجیره هست که از ابتدای کار وسط رو پیدا کردم و از ابتدای کار شروع کردم و زنجیره رو بافتم. یکی از ویژگی هایی که این بافت داره این هستش که ببینید وقتی که از این سمت نگاه میکنی به نظر میادش که خب نخ رو از اینجا ما وصل کردیم، بعد این رو بافتیم، وصل کردیم، این رو بافتیم، در صورتی که این طور نیستش. پشت کار رو ببینید، پشت کار تمیز هستش و هیچ نخی دیده نمیشه. یعنی اون تکنیکی که با قلاب انجام میدیم باعث میشه که این ویژگی رو داشته باشه پتوی ما، که همه رو در ویدیو براتون توضیح دادم. من فقط الان این قسمت رو براتون توضیح میدم که رنگ بندی ها به چه شکل هستش. ببینید این که حاشیه هستش که در انتها بافته میشه، اینا 5 رج هستش. به این صورت ببینید این قسمت 5 رج رنگ تیره هست، بعد 5 رج رنگ روشن، 1 رج تیره، 5 رج روشن. دوباره این تکرار شده دوستان، ببینید دوباره تکرار شده. اگر این رو یک تکه در نظر بگیریم 10 مرتبه این تکه تکرار میشه و بعد بافتمون با 5 رج از رنگ تیره تموم میشه که همه رو در ویدیو براتون توضیح دادم. برای بافتش ببینید من 3 تا و نصفی از این کلاف رنگ تیره استفاده کردم. آلیزه سوپرلانا ماکسی استفاده کردم که 25% این کلاف ها پشم هستش و 100 گرمش هم 100 متر هستش دوستان. بعد 2 تا هم از این رنگ روشن استفاده کردم. اینم آلیزه سوپرلانا ماکسی هست و 25% پشم هستش. بعد اینم 100 گرمش همون 100 متر هست. شماره رنگش رو اگر بخواید این 310 هستش و شماره رنگ تیره 36 هست که از میل شماره 7 برای بافتش استفاده کردم و از قلاب شماره 4 استفاده کردم دوستان، که اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. دوستان شما برای بافتش 58 تا دونه سر بندازید. من یه چند تا دونه سر انداختم که ترکیب رنگ ها رو فقط براتون توضیح بدم. خب یه چند تا دونه من سر انداختم. شما با 58 تا شروع بکنید. بعد ساده بافی هست دیگه. الان من 1 رج از رو میبافم. با رنگ تیره هم شروع بکنید. دوستانی که خیلی سفت میبافن میتونن از میل شماره 8 هم استفاده بکنن. باید 5 رج با این رنگ ببافید. خب رج بعد از زیر بافته میشه.
رج بعد رو از رو میبافم. دونه اول رو هم ببافید. الان ببینید از همین قسمت پایین بشمارید 1 2 3 4 رج. پنجمین رج رو هم میبافم. خب الان ببینید 5 رج رو کامل بافتیم به این صورت. حالا نخ رنگ روشنمون رو باید اضافه بکنیم. از همینجا نختون رو بذارید و بافتتون رو 5 رج ببافید. این الان اولین رج. بعد این دوتا رو با هم دیگه باید گره بزنیم. نخایی که ابتدا و انتهای کار هستش چیده میشه و بعد براتون در ویدیو توضیح میدم که چطور باید این نخها رو داخل بافت مخفی کنید. خب الان من 5 رج با این رنگ ساده بافیم رو میبافم. خب 5 رج با رنگ روشن رو بافتم. الان ببینید این قسمت رو باید ببافیم. الان ما این رو بافتیم، این 5 رج رو بافتیم، این 5 رج رو هم بافتیم. الان این یک رج رنگ تیره رو باید ببافیم. خب دوباره نخ رو من اون سمت چیدم، اینجا وصل میکنیم و یک رج با این رنگ میبافیم. ببینید اینا رو بعدا به هم گره میزنیم. خب این یک رج رو هم بافتیم. اینجا نختون رو باید بچینید. ببینید دوستان الان نخ رنگ روشن من این سمت هستش. من این یک رج رو بافتم. میتونید نخ رو بچینید اینجا اضافه بکنید، بعد 5 رج رو ببافید، یا اینکه اگر حوصله داشته باشید میتونید این دونه ها رو وارد این میل بکنید. ببینید به این صورت دیگه نیازی نباشه که اون نخ رو بچینید. بعد این رو گره بزنید اینجا به این صورت. و بعد از همین نخ استفاده بکنید 5 رج رو ببافید. بعد اینجا 5 رج از این رنگ ببافید. اگر جهت دونه هاتون تغییر کرده ببینید به این صورت ببافید که جهت دونه هاتون درست در بیاد، چون دونه ها رو انداختیم داخل میل. 5 رج با این ساده بافی رو انجام.
این رو هم میتونید یک گره اینجا بزنید. در انتها این نخ‌ها همه رو بهتون توضیح میدم. داخل بافت میبرید و پنهانش میکنید. خب الان یک رج بافتم. به همین صورت 5 رج از این رنگ استفاده میکنید و میبافید. این الان دومین رج هست. دو رج. به همین ترتیب این 3 رج، دو رج دیگه هم میبافید. بعد این قسمت تموم میشه. بعد دوباره باید تکرار بکنیم. رنگ روشن رو هم ببینید 5 رج بافتم. ببینید از قسمت پشت که نگاه میکنید 1 2 3 4 تا رنگ روشن میبینید. بعد یک دونه هم که رنگ عوض کردیم میشه 5 تا. یعنی اینا 4 تا میشه. در واقع همون 5 رج هست. ببین این قسمت هم همینطور 1 2 3 4 تا هستش. خب الان این قسمت 5 تا به این صورت در اومده. ببینید بیارم. الان من این قسمت رو بافتم، این رو بافتم، این رو بافتم، تکیه رو بافتم، این رو بافتم. یعنی دوباره باید تکرار بشه. همینی که اینجا بافتیم از ابتدای کار هی تکرار میکنیم. این قسمت ها رو گفتم باید 10 مرتبه ببافیم. دوباره اینجا نخ تیرمون رو اضافه میکنیم. نخ تیره رو اینجا اضافه میکنیم و 5 رج با این رنگ میبافیم. یعنی تکرار است دیگه، نیازی نیستش که توضیح بدم. من خودم 58 تا دونه سر میندازم، کل بافت رو میبافم و بعد از روی اون براتون توضیح میدم که چطور باید کور بکنید و کدوم دونه ها باید شکافته بشه. دیگه تکرار میکنید دیگه از پایین 5 رج به این صورت در میادش دوستان. این هی تکرار میشه و بعد بافت ما کور کردن اینها رو براتون توضیح میدم. من بافتم رو همونطور که براتون توضیح دادم ادامه دادم، بافتم و تموم شد و الان کور کردن رو میخوام براتون توضیح بدم. ببینید این دوتا قسمتی که بافت رنگ روشن داره رو ما کلا این رو یک تکه در نظر میگیریم. ببینید الان من یک تکه بافتم، 2 تا، 3 تا، 4 5 6 7 8 9 10 تا بافتم و بعد بافتم رو با رنگ تیره 5 رج رو بافتم و الان کور کردن رو باید انجام بدیم. ببینید برای کور کردن دقت بکنید که کدوم دونه ها رو من میشکافم. دونه اول رو ابتدا یک دونه میبافم به این صورت و بعد 4 تا به این صورت بعد بافته بشه. 1 2 3 و 4 مرتبه این رو به این صورت بافتم. دونه بغلش رو میشکافم. حالا تا پایین باید شکافته بشه، بعد انجام میدیم. دوباره کور کردنم رو ادامه میدم. دونه بعدی رو میبافم و از زیر دونه قبل میکشم بیرون. این 1، این 2 3 4
6 7 8 9 10. ببینید الان من اینو میشمارم گندمی ها رو از اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونه بغلش رو میشکافیم. این رو 4 مرتبه میبافم. 1 2 3 و 4. 4 مرتبه میبافم. دونه بغلش که شکافته شد دوباره کور کردنمون رو انجام میدیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونه بغلش رو میشکافم. این رو 4 مرتبه 1 به این صورت میبافم. 2 3 و 4. خب این دونم که شکافته میشه. خب الان این رو دوباره کور میکنم. تکرار هست دوستان. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و اینم 10. دوباره دونه بغلی شکافته میشه. این 1 2 3 و 4. این دونه‌هایی که شکافته میشه تا پایین باید شکافته بشه که بعداً انجام میدیم. خب دوباره کور میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و این هم 10. دوباره دونه بغلی شکافته میشه. این 4 بار بافته میشه. 1 2 3 و 4. دوباره کور کردنم رو ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و این هم آخری 10. دوباره دونه بغلش شکافته میشه. این رو 4 مرتبه میبافم. 1 2 3 4. این رو میبافم و از زیر دونه قبل میکشم بیرون به این صورت. ببینید الان چند تا قسمت رو ما شکافتیم. 1 2 3 4 5 و این هم 6. الان من
تو یکی از اینا بافت رو براتون توضیح میدم. اینو هر کدومی که انجام میدید رو تا انتها بشکافید و بعدی رو انجام بدید. نیازی نیست که یک دفعه همه رو بشکافید. الان مثلا من میخوام این بافت رو براتون توضیح بدم که چطور با قلاب ببافید. این رو تا پایین به این صورت ببینید، طوری که بکنید شکافته میشه. یکی یکی انجام بدید و بعدی رو بشکافید و اون رو انجام بدید. من تو یک دونه از اینا براتون توضیح میدم، شما بقیه رو مثل همین دقیقا شبیه هم هستن همشون انجام بدید. به این صورت تا پایین باید شکافته بشه. ببینید کل این دونه، این یک دونه هستش، به این صورت شکافته شد. اول من این قسمت رو براتون توضیح میدم که چطور باید به صورت زنجیره این رو ببافید. ببینید از این قسمتی که شکافته شده 5 تا گندمی بشمارید. 1 2 3 4 5. باید بین الان 5 تا هم این ور میشه دیگه. ببینید 1 2 3 4 5 این دونه‌ایه که بعداً شکافته میشه. الان این قسمت وسط، این ببینید اینجاها باید شما تا بالا زنجیره بزنید. از همین اولین سوراخ من نخم رو در میارم. به این صورت نخم رو در میارم. نخ باید زیر باشه. دور انگشتتون بپیچید نخ رو، این زیر نگه دارید. و بعد از هر سوراخ ببینید این رو بیارید بیرون. به همین صورت تا انتها. فقط باید خیلی سفت نبافید دوستان. اینجا نخا زیاد هست. ببینید از هر کدام از این سوراخ هایی که اینجا میبینید این وسط، اینا ببینید اینا باید قلابتون رو وارد بکنید. نخ که زیر هست بکشید بیرون. اگر خیلی سفت میبافید از قلاب شماره 5 استفاده کنید. حالا روی میز هست، بر من یکم سخت شده، وگرنه خیلی سریع میتونید انجام بدید. رو زانوتون بذارید. الان قلاب من شماره 4 هستش. ببینید به این صورت یکم این رو بکشید.
به این صورت تا بالا باید این رو ببافید دوستان. ببینید به این صورت نخ دست من است. ببینید به این شکل در میاد. این رو تا بالا به همین صورت باید انجام بدید و نختون رو در انتها یک زنجیره بزنید و بچینید. این زنجیره رو که براتون توضیح دادم رو تا انتها انجام دادم و این قسمت ببینید انتهای کار یک زنجیره زدم و نخم رو چیدم. الان این دونه‌ای که شکافتیم، ببینید این دونه‌ای که شکافتیم مثل همین قسمتی که زنجیره زدیم باید 4 مرتبه تکرار بشه. ببینید یعنی از اینجا یک مرتبه میبافیم زنجیره رو تا بالا، برمیگردیم 2 بار، بعد دوباره میبافیم تا بالا 3 بار، یک بار دیگه برمیگردیم 4 بار. یعنی این یک دونه ای رو که اینجا شکافته شده باید 4 تا زنجیره به این صورتی که اینجا توضیح دادم بافته بشه. خب از همین رنگ استفاده میکنیم. ببینید این ابتدا یه گندمی که میبینید این سمت یک دونه ببینید اینطوری، اینم که نخهای ابتدای کار هستش که سر انداختیم، یک دونه من در میارم به این صورت، یک دونه در میارم، نخم باید زیر باشه. خب بعد دوباره از همین قسمت نخی که زیر هست رو میگیرم و یک زنجیره در میارم به این صورت. این نخم بعدا سفتش میکنیم تا انتها به این صورت دونه ها رو در میارم. ببینید به هر صورتی که راحت هستید میتونید این کار رو انجام بدید. به همین صورت تا انتها این رو زنجیره ها رو به این صورت باید در بیارید. فقط خیلی سفت این رو نکشید که جمع وای میسته. به این صورت تا انتها باید این رو ببافید. حالا برگشتش رو براتون توضیح میدم که چطور باید برگردید. این رو من تا انتها به همین صورت میبافم. ببینید بهش. الان به قسمت انتهایی رسیدیم. خب به قسمت انتهایی که رسیدید این آخرین باریه که انجام دادم. ببینید این 2 تا پر این زنجیره ها رو بگیرید. اولین زنجیره که میبینید
بعد این رو به این صورت در بیارید، از زیر این دونه بکشید بیرون و بعد توی زنجیره بعدی یه دونه در بیارید، از زیر دونه قبل بکشید بیرون و بعد بافتتون رو برگردونید و بعد مثل همین قسمت به این سمت الان باید بافتتون رو ببافید. الان این نخمون هست، دوباره دور انگشتمون میپیچیم، نخ زیر قرار میگیره و بعد ببینید اینجا نخمون رو میکشیم و زنجیره رو میزنیم. به همین ترتیب به این صورت این رو تا انتها باید ببافید. حالا این قسمت رو بافتم، میام این قسمت یکم میکشمش، نخم رو در میارم. این رو ببینید به این صورت با انگشتتون که بکشید کنار همدیگه قرار میگیره. این رو باید تا انتها از هر کدوم از اینا رد بکنید و زنجیره بزنید. دوباره پایانش رو این قسمت رو چون اینجا ابتدای کار بوده و زنجیره نداشته، اینجا رو براتون توضیح میدم. الان من بافتم رو انجام دادم، به قسمت انتهایی رسیدیم. الان این قسمتی هستش که سر انداخته بودیم، ببینید به این شکل هست، نخمون زنجیره نداره. اون طرف زنجیره داشت، براتون توضیح دادم. اینجا خودتون باید زنجیره درست بکنید. بعد وقتی که دارید این قسمت رو میبافید ممکنه که این بافتتون ببینید به این شکل وسط در بیاد. شما خودتون با انگشتتون اینا رو بچسبونید به هم دیگه به این صورت که من این کار رو انجام دادم. به قسمت انتهایی که رسیدید به این قسمت یک زنجیره بزنید به این صورت. ببینید یک زنجیره بزنید و بعد اینجا خودتون باید زنجیره درست بکنید. ببینید این رو، این دو تا نخی که ابتدای کار هست، یک زنجیره به این صورت بگیرید، در بیارید و از زیر این هم در بیارید. اینجا یک زنجیره هست و بعد سفتش بکنید. ببینید خودتون یک زنجیره اینجا به این شکل درست کردید. یک بار دیگه توضیح میدم. خب اینجا قسمتی بودش که پایان کار بود و یک زنجیره ما زدیم اینجا. ببینید دونتون رو به این شکل قرار بدید، به این شکل قرار بدید و بعد این دو تا نخ ابتدایی کار یک دونه زنجیره در بیارید و این رو از زیر این زنجیره بکشید بیرون. وقتی که این کار رو انجام دادید بافتتون رو برگردونید، و بعد همون الان نخمون باید زیر باشه. این رو بگیرید، همون کارهای قبلی رو دوباره باید انجام بدید. خب این دونمون هستش، نخم که زیر قرار گرفته. مثل همون قبل دونه رو بگیرید و زنجیره هاتون رو بزنید به این صورت. به این شکل سومی رو هم بزنید و تا انتها این کار رو انجام بدید و 4 تا باید به این شکل ببافید دوستان. الان ما سومی هستیم.
ببینید به این صورت. الان 3 تا بافتیم، تا انتها میریم، دوباره برمیگردیم 4می رو و دیگه تموم میشه. بعد قسمت هایی که شکافته شده، این قسمت ابتدا، ببینید این قسمت هایی که دونه ها شکافته تا انتها میشکافید، قسمت رو انجام میدید. بعد دوباره این قسمت دونه رو تا انتها میشکافید، همین کاری که اینجا انجام دادیم رو انجام میدید. بعد این قسمت رو هم به همین صورت، اینی که شکافتید 5 تا میشمارید و بعد این کار رو انجام میدید. تو همه مراحل باید این کار رو انجام بدیم که به این صورت 4 خونه هامون در بیاد. دوستان برای اینکه بافتتون رو سریعتر انجام بدید، ببینید بافتتون رو به این صورت جمع کنید تو دستتون و بعد نخم که دور انگشتتون زیر هست به این صورت یکم بکشید. به این صورت اگه ببافید آسان تر هستش. حالا هر جوری که خودتون میدونید براتون ساده هستش میتونید اون کار رو انجام بدید. باید کمی تمرین کنید تا دستتون بیاد که به چه شکلی اینا رو میتونید سریعتر ببافید. به این صورت. این قسمت هایی که میخواید پر بکنید، ببینید این قسمت ها رو وقتی که شکافتید میخواید پر بکنید، یکی به همون روشی که براتون توضیح دادم انجام بدید. یعنی یک بار ببافید بعد برگردید. اینطوری دیگه نمیخواد نخ رو بچینید. ولی اگر اون براتون سخت هست دوستان، به این صورت هم میتونید انجام بدید که هم ساده تر هستش و هم کارتون تمیزتر در میاد. ببینید از این قسمتی که کور کردید 4 تا زنجیره زدید، از اینجا شروع بکنید، قلاب رو وارد بکنید، نخ رو در بیارید و به همون صورتی که توضیح دادم ببافید تا انتها بیاید و نخ رو زنجیره بزنید و بچینید. بعد دوباره سری دوم رو دوباره از همین پایین شروع بکنید. ببینید سری دوم رو دوباره اینجا زنجیره بزنید، ببافید، تموم که شد نخ رو بچینید. سری سوم و چهارم رو هم به همین صورت، یعنی هر 4 تاش رو از این پایین شروع بکنید. ببینید الان من این قسمت رو به همین صورتی که براتون توضیح دادم بافتم. اینجا نخهایی که گذاشتیم و بافتیم به این صورت در میاد که اون رو با قلاب بعد بهتون یاد میدم که توی باف مخفی بکنید. اگر خواستید ببافید این روش ساده تر هستش و بافتتون هم تمیزتر در میادش. بعد چیز دیگه هم که میخواستم بهتون بگم، ببینید وقتی که این وسط ها رو، این قسمت ها رو پر کردید، بعد بیایید لبه کار رو اون دونه‌ای که بهتون گفتم فعلا نشکافید، بذارید بمونه، چون که باید ابتدا حاشیه رو براتون توضیح بدم. چون که اگر دونه‌تون رو بشکافید اون حاشیه بافتن براتون سخت میشه، اینجا گشاد میشه. پس قبل از اینکه اون یه دونه مونده به آخر رو بشکافید، اول حاشیه رو ببافید و بعد دونه رو بشکافید و 4 تا زنجیره که بهتون گفتم رو ببافید. الان من براتون توضیح میدم که حاشیه رو به چه صورت ببافید. حالا از این قسمت شروع میکنم. خب من ابتدای نخم رو بردارم. پس این دونه رو نشکافید، حاشیه رو براتون توضیح میدم. ببینید از یک قسمت نختون رو وارد بکنید، از اینجا دونه رو بگیرید، بعد یک دونه زنجیره بزنید، این رو بعداً سفت میکنید. بعد دور قلابتون نخ رو بپیچید، نخ رو دور قلاب بپیچید و از سوراخ بعدی قلاب رو وارد بکنید و 3 تاش رو ببینید به این صورت از قلاب در بیارید. دوباره همین کار رو تکرار بکنید. نخ رو دور قلاب بپیچید، بعد از سوراخ بعدی وارد بکنید، 3 تا رو با هم
به این صورت در بیارید. حالا به این نخهایی هم که اینجا رسیدیم اینا رو هم براتون توضیح میدم که چطوری لایه بافت با قلاب مخفی بکنید. ببینید به این شکل در میاد. بعد دونه بغلش رو بشکافید و بافتتون رو انجام بدید. ببینید الان این نخی هستش که اینجا وصل کرده بودیم. به این صورت این رو بذارید. به این صورت میتونید مخفیش بکنید. ببینید این لایه بافتمون مخفی میشه. دوتا رو اینطوری کنار هم دیگه بذارید و بافتتون رو ادامه بدید. دیگه نیازی نیستش که با سوزن اونا رو بخواید از داخل بافت رد بکنید و مخفی بکنید. با دستتون اینطوری بذارید دوتاش رو. بعد حالا اضافه‌ای که مثلا میمونه در انتها اون رو میتونید با قیچی این قسمت ها رو دیگه بچینید. ببینید به همین صورت دور تا دور بافت باید به این شکل باشه. فقط این قسمت های کناری رو من گفتم اول توضیح بدم بعد دونه رو بشکافم. الان من این قسمت رو دورش رو همینطوری بافتم با قلاب، بعد دونه رو شکافتم. ببینید دونه رو دارم الان میشکافم و بعد داخلش رو به همون روشی که براتون توضیح دادم پر میکنم. اگر به این صورت انجام بدید قبل از اینکه دونه رو بشکافید اینطوری بافتتون تمیزتر در میاد و دیگه ساده هستش بافتش. ببینید به این صورت در میاد. دوستان عزیز بافت ما به انتها رسید. من دور تا دور بافت رو ببینید همونطور که براتون توضیح دادم با قلاب انجام دادم. امیدوارم که شما هم ببافید و لذت ببرید دوستان. البته در انتها من این رو یه اتو بخار زدم که به این صورت لخت شده. امیدوارم که از این بافت خوشتون اومده باشه، شما هم ببافید و لذت ببرید و اگر دوست داشتید عضو کانال بشید. از همه شما عزیزان سپاسگزارم. امیدوارم که شاد و سلامت باشید دوستان. خدا نگهدار.